به نام خدا. سلام، من بهزاد قربانی هستم. در این سری ویدیوها قصد دارم آموزش نرم افزار سیویل 3D رو از 0 تا 100 در خدمت شما باشم. نرم افزار سیویل 3D کاربردهای خیلی زیادی در پروژه های معماری، عمران و علل خصوص در رشته نقشه‌برداری داره. پس اگه علاقه‌مند به آموزش این نرم افزار بسیار پرکاربرد هستین و هنوز این کانال رو سابسکرایب نکردین، لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا به محض اینکه آموزش‌های بعدی رو گذاشتم مطلع بشید. من نرم افزار سیویل 3D رو باز میکنم. ورژنی که من استفاده میکنم ورژن 2022، یعنی آخرین ورژنی هست که تا الان که این ویدیو رو ضبط میکنم توسط شرکت اتودسک به بازار ارائه شده. وقتی نرم افزار سیویل 3D باز شد، نمای کلی نرم افزار رو میبینیم. در این ویدیو قصد من بیشتر معرفی کلی قسمت‌های مختلف سیویل 3D هست و آشنایی باهاش. از بالاترین قسمت شروع میکنم. اینجا منوی اصلی سیویل 3D رو داریم که گزینه‌های آشنای نیو، اوپن، سیو و غیره که تقریبا در همه نرم افزارها باهاش آشنا هستیم رو می‌بینیم. در کنار اون کویک اکسس تولبار رو می‌بینیم که میتونیم نحوه نمایش اینها رو شخصی سازی کنیم. با زدن این گزینه میتونیم هر یک از گزینه‌هایی که نمی‌خوایم نمایش داده بشه رو تیکش رو برداریم. مثلا من اینجا سیو از رو تیکش رو ور میدارم که اینجا آیکونش رو مشاهده میکنید. اگه تیکش رو بردارم دیگه غیر فعال میشه و گزینه های دیگر رو اگه لازم داشتیم و برای شما پرکاربرد بود میتونید اضافه کنید. من مثلا مچ پراپرتیز رو اضافه میکنم بهش و ورک سپیسمون رو غیر فعال میکنم. ورک سپیس در واقع محیط کاری ما رو مشخص میکنه. اونجا خاموش کردم، منتها اینجا همیشه در دسترس ما هست. گزینه هاشو اگر نگاه کنید الان روی سیویل 3D فعاله، یعنی منوهای مربوط به سیویل 3D رو الان ما مشاهده میکنیم و تب های اون رو که مختصرا توضیح میدم خدمتتون. چون سیویل 3D نرم افزاری هست که در واقع روی محیط اتوکد سوار شده، ما میتونیم تمام دستورات اتوکد رو اینجا هم استفاده کنیم. یعنی با نرم افزار سیویل 3D میتونیم همه کارهایی که با نرم افزار اتوکد انجام میدیم اینجا هم انجام بدیم. منتها نرم افزار اتوکد به تبع نمیتونه هیچ یک از کارهای سیویل 3D رو انجام بده. پس شما با داشتن نرم افزار سیویل 3D دیگه نیازی به داشتن اتوکد ندارید. و اگه مشکلتون با منوهاشه که خیلی متفاوت با اتوکد هست، میتونید در این ورک اسپیس با تعویض محیط کاربریمون محیط اتوکد رو لود کنیم. همینطور که مشاهده میکنید محیط کاری ما الان دقیقا شبیه اتوکد شده. 3D مدلینگ رو هم میتونیم نگاه کنیم. دقیقا همون 3D مدل اتوکد هست. برمیگردم به محیط سیویل 3D. در زیر کویک اکسس تولبار انواع مختلف تب‌های سیویل 3D رو مشاهده می‌کنید که هر کدوم از این تب‌ها شامل دستوراتی هست که تقریباً در یک گروه قرار می‌گیرند. تب هوم تب اصلی ما هست و پرکاربردترین تب سیویل 3D که بیشتر با این تب کار خواهیم کرد. همینطور که مشاهده می‌کنید هر تب شامل قسمت‌های مختلفی هست و منوها و دستوراتی که تقریباً در یک گروه قرار می‌گیرند در این قسمت ها قرار گرفته شده. مثلا در قسمت Create Ground Data ما منوهای مربوط به Points یا همون نقاط رو داریم، Surface یا همون سطوح، Traverse که مربوط به پیمایش و سرشکنی اون هست و سایر قسمت ها که به ترتیب در ویدیوهای بعد خدمتتون آموزش میدیم. تب های دیگر رو هم یه مرور میکنیم. بعضی از تب ها مثل همین تب انوتیت دقیقاً شبیه همون تب انوتیت در اتوکد هست که مربوط به برچسب گذاری و اندازه گذاری و ایناست. تب اینزرت مربوط به وارد کردن دیتاهای مختلف از منابع مختلف به سیویل 3D هست. یکی از مزایای بسیار خوب سیویل 3D این هست میشه دیتاهایی از نرم افزارهای دیگه مثل ArcGIS و لند رو وارد سیویل 3D کرد.
در تب انوتیت که شبیه همون تب انوتیت در اتوکد هست، منوهای مربوط به اندازه گذاری، برچسب گذاری، جدول و منوهای از این دست هست. تب مودیفای منوهای مربوط به ویرایش عوارضی هست که ما در سیویل 3D استفاده میکنیم. تب آنالایز مربوط به آنالایز پروژه ما، مثلا محاسبه احجام، محاسبه آبریزها و غیره هست. خب تب ویو هم که تقریبا شبیه تب ویو در اتوکد هست، مربوط به نحوه نمایش دراوینگ ماست. تب منیج منوهای مربوط به مدیریت پروژه هست. تب اوتپوت مربوط به خروجی هایی که ما میخوایم از این پروژه بگیریم، چه پرینت باشه چه خروجی برای یک نرم افزار دیگه باشه. تب سروی مربوط به پیمایش و سرشکنی اون هست و ترسیماتی که ما در فیلد بوکمون ذخیره کردیم. ریل منوهای مربوط به خطوط راه آهن هست و تب‌های دیگه که حالا مشاهده میکنید و در ویدیوهای بعدی با آموزش‌هایی که خواهیم داشت با اونایی که خیلی پرکاربرد هستن و در مسیر آموزش ما هستن آشنا خواهیم شد. برمیگردم به تب هوم. شما خیلی راحت میتونید این تب‌ها رو مینیمایز و حتی حذفش کنید. اگر به آخرین قسمت تب‌ها بیاید، با زدن این گزینه نحوه مختلف نمایش این تب‌ها رو مشاهده میکنید که اینجا به صورت مینیمایز شده و خلاصه نشون داده میشه. با کلیک روی هر کدومش گزینه هاش اینجا نمایش داده میشه و به محض اینکه موس رو بکشید جمع میشه. در تب اینسرت هم همچنین قسمت های هر تب رو به صورت خلاصه نشون میده که با نگه داشتن موس زیر گزینه هاش باز میشه. با کلیک دوباره روی همین گزینه میبینید که این بار خیلی کوچکتر شد و فضای بیشتری برای نقشه ما ارائه میده نرم افزار. اینجا هم میتونید تب ها رو مشاهده کنید و با نگه داشتن موس روی هر یک از قسمت های مربوط به یک تب زیرگزینه های اون رو مشاهده کنید. باز هم کلیک میکنم روی این گزینه. این بار تب ها دیگه کاملا مینیمایز شده هستند. با کلیک روی هر تب به صورت کامل نمایش داده میشن و با کشیدن موس دوباره به حالت های در میاد. من دوباره کلیک میکنم تا تب ها به حالت اول در بیاد. من خودم اینطوری بیشتر راحتم که تب ها و منوهای مربوطه رو همیشه در دید داشته باشم. شما به هر حالتی که دلتون خواست میتونید نحوه نمایش این تب ها رو در بیارید. همچنین با زدن این مثلث کوچیک کنار همین آیکون میتونید مستقیم به همین حالات دسترسی داشته باشید. برمیگردونم دوباره به حالت اول. همچنین برای اینکه صفحه نمایش شما خیلی بزرگ دیده بشه میتونید از این گزینه هم اینجا استفاده کنید. همینطور که میبینید همه منوها و تب ها به صورت موقت خاموش شدش و شما میتونید همه کاراتون اینجا انجام بدید. میتونید از دستورات تایپی استفاده کنید، همون دستوراتی که تو اتوکد کاربرد دارن. همینطور که گفتم اینجا هم کاربرد دارن. با زدن دوباره این گزینه دوباره صفحه سیویل 3D به حالت اولش در میاد. یکی دیگر از قسمت‌های پر کاربرد سیویل 3D قسمت تول اسپیس هست. من تسک پین رو اینجا خاموش میکنم چون زیاد باهاش کاری نداریم. همینطور که میبینید خود تول اسپیس شامل 4 قسمت است: پروسپکتور، سیتینگز یا همون تنظیمات، سروی و تول باکس. قسمت تول اسپیس به صورت پیش‌فرض فعال هست در سیویل 3D، ولی اگر احیانا تول اسپیس شما نمایش داده نمیشه میتونید تو تب هوم با زدن دکمه تول اسپیس اون رو خاموش و روشن بکنید. همینطور که میبینید الان غیر فعال شد. دوباره کلیک میکنم فعال میشه. همچنین میتونید با نگه داشتن موس جلوی عبارت تول اسپیس و با روشن شدن این گزینه ها با زدن این گزینه اون رو مینیمایز کنید تا هر وقت که موس رو روش آوردید اینجا فعال بشه و هر وقت موس رو کشیدید هاید بشه و صفحه نقشه شما بزرگتر دیده بشه. منتها من اینجا هم سلیقه‌م اینطوریه که ترجیح میدم اکثرا تول اسپیس اینجا باشه و همه عوارضم رو اینجا ببینم. مهمترین قسمت تول اسپیس پروسپکتور هست که تقریبا همه عوارضی که ما توی سیویل 3D باهاش کار میکنیم مثل پوینتس یا نقاط، سورفیس یا سطوح، الاینمنتس یا همون مسیرها و جاده ها، پیکچر لاین ها، سایت ها
کچمنت یا همون حوزه های آبریز، پایپینگ ها و کوریدورها اینجا در دسترسمون هست. دراونگ 1 چون من هنوز فایل رو سیو نکردم، هر اسمی به فایلتون بدید اینجا به همون اسم نمایش داده میشه. قسمت دیتا شورتکات قسمت خیلی پرکاربردی هست، حداقل برای من خیلی کارها رو راحت‌تر و سریع‌تر میکنه که حتما این قسمت رو آموزش میدم. در قسمت سیتینگز همونطور که از اسمش مشخص هست همه تنظیمات مربوط به دراونگ ما در این قسمت قرار داره که به تفکیک در قسمت‌های مختلف مشاهده میکنید. تنظیمات مربوط به نقاطمون هست، این تنظیمات جنرال تنظیمات کلی هست، تنظیمات مربوط به سرفیس داخل این قسمت هست، تنظیمات مربوط به پارسل یا همون قطعه بندی. همه تنظیمات به تفکیک اینجا مشاهده میکنید که در ویدیوهای بعد حتما به آموزش تنظیمات مهمی که اثرگذار هست در پروژه ما میپردازیم. خب خیلی از تنظیمات به صورت پیش‌فرض مناسب هست و نیازی به تغییر نیست. قسمت سروی همونطور که در بالا خدمتتون عرض کردم بیشتر مربوط به پیمایش و سرشکنی اون هست و قسمت تول باکس مربوط به ریپورت گیری یا هم گزارش گیری از پروژه و خروجی هایی هست که ما به کارفرمامون ارائه خواهیم داد. در قسمت پایین هم گزینه هایی که در اتوکد هم برای شما آشنا هست میبینید. اگر گزینه رو خواستید غیر فعال کنید یا گزینه رو اضافه کنید میتونید با کلیک روی این گزینه انواع عبارات رو اینجا ببینید. با فعال کردن یا غیر فعال کردن تیک کنارش میتونید آیکونی رو بهش اضافه یا کم بکنید. این قسمت کاملا سلیقه‌ای هست، بستگی به کاربرد خودتون و عادت خودتون هر کدوم رو خواستید میتونید روشن و خاموش بکنید. چون این قسمت ها با اتوکد یکسان هست من زیادی وقت شما رو نمیگیرم و تا توضیحات نمیدم و برمیگردم به محیط کلی سیویل 3D. در مورد تول اسپیس این رو هم بگم که اگر احیانا تول باکس یا سروی یا سیتینگز یا هر کدوم از این تب ها رو شما غیر فعال بود برای شما و ندیدید میتونید از همون کنار تول اسپیس با این گزینه ها این تب ها رو فعال و غیر فعال کنید. مثلا تول باکس رو من الان غیر فعال میکنم، میبینید که اینجا حذف شد. دوباره اگه روش کلیک کنید دوباره میاد. شکل کلی سیویل 3D که من باهاش کار میکنم بدین صورت هست. حالا با سلیقه‌ای شما میتونید تب ها رو غیر فعال کنید یا کامند لاین رو به این شکل شناور در بیارید. در این ویدیو بیشتر قصد من آشنایی کلی با محیط نرم افزار بود و زیاد نمیخوام وارد جزئیات بشم. در ویدیوهای بعد که به صورت پروژه محور کار خواهیم کرد قدم به قدم تب‌ها و منوهایی که داخلش هست رو باهاش آشنا میشیم و باهاشون کار خواهیم کرد. اگر هم احیانا سوالی داشتید میتونید زیر همین پست کامنت کنید، من حتما جواب میدم. همچنین دوباره یادآوری میکنم اگر تاکنون سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا به محض اینکه من ویدئویی رو آپلود کردم نوتیفیکیشن برای شما بیاد و مطلع بشید که ویدیو جدید آپلود شده و تماشا بفرمایید. امیدوارم این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. حتما این ویدیو رو با دوستان خودتون که علاقه به این نرم افزار دارن به اشتراک بذارید. لایک و کامنت هم یادتون نره. تا ویدیو بعد خدا نگهدار.